فکر کنم که من در کل دوره دبیرستانم بیشتر از 120 تا سریال دیده باشم. تا 1 سال اصلا هیچ سریال کره‌ای ندیدم. اصلا باورم نمیشد. انقدر مثلا اطرافم برام جالب بود. هر روز که میرفتم بیرون انگار یه سریال بود واسه خودش. سلام بچه ها، من امروز میخوام در مورد این که من چطور زبان کره یاد گرفتم باهاتون صحبت کنم. من زبان کره‌ای رو از سریال کره یاد گرفتم. بیشتر سریال کره‌ای رو با زیرنویس فارسی اولش میدیدم، اما بعدش با زیرنویس انگلیسی یا با همون زیرنویس کره‌ای شروع کردم به دیدنشون، یا بعضی وقتا حتی بدون زیرنویس نگاه میکردم و بعد با یه دور دیگه با زیرنویس میدیدم. به خاطر اینکه بیشتر سریال‌ها اینجوری بود که زیرنویسش معمولا یه چند ساعت بعدش میومد. برای همین میرفتم اول اصلش رو نگاه میکردم تا وقتی که زیرنویسش بیاد، بعد زیرنویسش رو دانلود میکردم یه بار دیگه میدیدم، چون نمیتونستم صبر کنم که زیرنویس بیاد. خیلی کنجکاو بودم ببینم که حالا داستان چطوری پیش میره. فکر کنم که من در کل دوره دبیرستانم بیشتر از 120 تا سریال دیده باشم. سریال کره‌ای که فکر کنید هر کدومش 16 قسمتی، 20 قسمتی، حتی یه چند 50 قسمتی هم بود بینش. و فکر کنم هر کسی دیگه هم باشه این تعداد سریال رو حالا یا اولش بدون زیرنویس و بعدش با زیرنویس انگلیسی اینا ببینه، یه سری کلمات کره‌ای یاد میگیره که معنیشو متوجه بشه واقعا اینا چی هن. البته من بگم این آخر کاریا دیگه کلا میخواستم برم کره، تصمیم گرفته بودم مخصوصا از سال آخر دبیرستان بیشتر شروع کردم، یعنی دقت کردم به کلمات و حتی دیالوگا رو هی تکرار میکردم برای خودم و احساس میکنم این بود که خیلی به من کمک کرد که زبان کره یاد بگیرم. سال دوم دبیرستان بود فکر کنم که من شروع کردم حتی به الفبا یاد گرفتن، الفبای کره یاد گرفتم و این باز احساس میکنم وقتی که داشتن حرف میزدن، خب من اون حرفا رو با الفباها میخواستم مثلا بنویسم برای خودم، خیلی بهم کمک میکرد و باعث شد که مثل بچه که دنیا میاد خب و هی اطرافشو میبینه و با صداها و چیزایی که اتفاق میفته کنار زبان یاد میگیره، بتونم منم مثل اون بچه کوچولو با سریالا یکم زبان کره یاد بگیرم. حالا شاید کنجکاو باشین که من این سریالا رو چطور مثلا میدیدم، از کجا میآوردم نگاه میکردم. خاطر اینکه دوره من میشه حدود فکر کنم 10 سال پیش و اون موقع ما اینترنت دایالاب داشتیم، یعنی هنوز وای فای اونقدر معروف نبود که بخوان همه تو خونه هاشون وای فای داشته باشن. فکر کنم من وقتی که رفتم دانشگاه بابام وای فای خرید، قبل از اون اصلا چیزی به اسم وای فای زیاد معروف نبود. اگرم بود فکر کنم پدر من علاقه نداشت بخره، به خاطر اینکه من دوره کنکورم بود و میخواستن که مثلا درس بخونم. اولین من سریال کره مو یادمه از طریق یکی از دوستان به صورت دیویدی دریافت کردم. سریال پسرم فراتر از گل بود. حالا بگذاریم بجز اون سریالای یانگوم و جمونگ و اینا که تو تلویزیون پخش میشد. پسران فراتر از گل رو من یادم با چه دردسری دیدم. من حتی توی خونمون کامپیوترمون دیویدی خور نداشت، خب چیز داشتیم CD فقط میخورد. برای همین رفتم خونه یکی از دوستام که دیویدی میخورد، دیویدیای سریال پسران فراتر از گل رو ریختم داخل فلش، مثلا قسمت به قسمت هی میرفتم خونهشون میریختم داخل فلش میآوردم. بعد کلی مامانم راضی کردم که برای من یه دیویدی اضافه کنه به کامپیوتر، که مامانم اضافه کرد و خوشبختانه از اون موقع دیگه میتونستم دیویدی بذارم ببینم. دومین سریالی که دیدم سریال روزگار شاهزاده بود. سریال روزگار شاهزاده یادمه که داخل شبکه جم پخش میشد اولش و یکی از دوستام اونو با گوشی یادمه برام ضبط میکرد، با کیفیت خیلی پایین برام میفرستاد که منم ببینم. اینجوری بود که دیگه کلا میگم خیلی مخفیانه از یه طریقای نامرموزی من حالا به سختی سریال کره‌ای رو پیدا میکردم و نگاه میکردم، تا وقتی که
متوجه شدم که از اینترنت میشه سریال کره‌ای خرید. توی چند تا سایت ایرانی بود پیدا کردم که میشه سریال ازشون خرید. اومدم یه سفارش دادم برای سریال بوسه شیطانی، به خاطر اینکه من بعد از پسرم فرات اسکور عاشق کیم یون جونگ شدم و اونجا بود که من دیگه کلا گشتم دنبالش و اینا، از با گروه WS501 آشنا شدم و اون موقع من عاشقشون بودم واقعا. راستش رو بخواین وقتی اومدم کره هم رفتم کنسرت کیم یون جونگ. اگر دوست دارین داخل کامنت برام بذارین که در مورد کنسرت که چطور رفتم براتون توضیح بدم. بعد از این سریال بوسه شیطانی باز میخواستم یعنی سریال بخرم دیگه، اما خب میدونید که بدون اینکه بخوام از پدر مادر کمک بگیرم نمیشد دیگه، به خاطر اینکه پول تو جیبی که من گرفتم خیلی محدود بود، در حد خوراک مدرسه بود و یه کنکوری بودم و پول زیادم نداشتم. فکر کردم که چطور من میتونم مثلا فیلم سریال کره‌ای جور کنم. بعد یکی از دوستام یه روز اومد من گفتش که سریال بوسه شیطانی رو داری به من میدی؟ و من بهش گفتم که خب اگه من اینو بهت بدم تو چی به من میدی؟ بعد اون برگشت گفتش که خب من این سریال دیگه دارم، فکر کنم اسمش شاهزاده دادستان بود، یادم نمیاد دقیقا. بعد اینو بهت میدم و من گفتم که اون سریال کره‌ای خب باشه من خیلی دوست دارم، پس بیا با هم عوض کنیم. بعد با هم دیگه عوض کردیم. اونجا بود که به ذهنم رسید من میتونم سریال کره‌ای رو هی با دوستام عوض کنم و یه گروه کلا راه انداختم که هر کسی که وارد اون گروه میشه باید یک سریال کره‌ای بخره و وارد اون گروه بشه و بعد از اینکه وارد گروه شد میتونه از همه سریالایی که داخل گروه هست قرض بگیره و خودش استفاده کنه، یعنی ببینه. و اینجا بود که من یه دفتر درست کردم و توی دفترم اسم تک تک این سریالایی که توی گروه عضو میشد خب مینوشتم و اینکه کی خریده و اینا. هر کی نخریده نمیتونست مثلا بیاد. و بعد از این مدتی که مثلا که عضو جدید نداشتیم من شروع میکردم مجبور میکردم کسایی که خیلی وقت عضو بودن و خیلی سریال دیدن مجبورشون میکردم که دوباره بخوان یه سریال جدید بخرن. کلا دیگه یه گروه رو انداخته بودم و هی سریال میخریدیم با هم دیگه، هی شیر میکردیم، نگاه میکردیم. یه دورانی داشتیم. یادم سریال پسر فرات اسکور رو من میرفتم زیر پتو میدیدم، یه چند بار فکر کنم تکرارش کردم. کلی مهمون یادم یه روز اومدم خونمون، بعد وقتی میدونید که مهمون خونه باشه شلوغ اصلا کسی متوجه نمیشه کی کجاست. من رفته بودم یادم زیر پتو با لپتاپ داداشم خیلی مخفیانه سریال پسر فرات اسکور رو میدیدم. سریال فکر کنم سیکرت گاردن هم همینطور بود، خیلی دوستش داشتم. یه قسمتایش بود یادمه از شب تا صبح نشستم پای کامپیوتر، ساعتی که یعنی مامان بابا خوابن یواشکی رفتم تو اتاقم، کامپیوتر روشن کردم نشستم که سریال دیدن تا صبح، یعنی نخوابیدم. و فردا رفتم مدرسه چشمام باد کرده بود قرمز. یه دوران خیلی جالبی بود. یادمه وقتی که از دبیرستان فارغ التحصیل شدم بیشتر از 120 تا حالا سریال داخل اون دفتر نوشته شده بود و وقتی که دانشگاه قبول شدم میخواستم برم دانشگاه، مامانم یادم تو وسایلم اون دفتر رو پیدا کرد و نگاه کرد واو تو این همه سریال دیدی؟ خیلی وقت کرده ببینی، به خدا اگه تو به جای این سریالا نشسته بودی درس خونده بودی الان میرفتی دیگه کلا بهترین دانشگاه ایران نمیخواست باشی بری کره. و میگم یه دوران خاصی بود و کسایی که باید درک کنن درک میکنن، کسایی که همچین احساسی رو داشتن، کسایی که میدونم کلا درک نمیکنن دیگه. پدر مادرها مخصوصا اصلا درک نمیکنن چه حسیه تو اون دوران. یعنی نمیدونم چجوری توصیفش کنم. خیلی دوست داشتم، یعنی یه حسی بود که منم میکشون به سمت سریال. اصلا هیچ کار دیگه نمیتونستم بکنم، اصلا یه دنیای دیگه بود، اصلا با اون دنیایی که من توش زندگی میکردم خیلی فرق داشت
و چشمم باز شده بود به دنیای جدید. میخواستم هر روز زودتر برم اونجا زندگی کنم، یعنی من توی اون دنیا باشم. و باورتون نمیشه من اومدم کره تا 1 سال اصلا هیچ سریال کره‌ای ندیدم. اصلا باورم نمیشد. انقدر مثلا اطرافم برام جالب بود. هر روز که میرفتم بیرون انگار یه سریال بود واسه خودش. همه چیزایی که توی سریال میدیدم واسم توی واقعیت اتفاق میافتاد و خیلی جالب بود. این بود که من دیگه نیازی به دیدن سریال نداشتم، چون خودم دیگه شخصیت اصلی سریال زندگی خودم شده بودم. بعد از اون 1 سال بود که دیگه وقتی وارد دانشگاه شدم دوباره میدونی که احساس میکنم شاید ربط به درس داشته باشه این سریال دیدن من. هر وقت که آدم بیشتر درسش زیاد میشه استرسش هم زیادتر میشه، دوست داری یه وقتی رو مثلا بگذرونی همینجوری دیگه، مثلا استرستو. و اینجا بود که دوباره من سریال دیدن رو شروع کردم. احساس میکنم که کلا از سریال دیدنم اصلا پشیمون نیستم، این همه سریال دیدنم، و احساس میکنم که این سریال دیدنه بود که منو یه کمی آگاه تر کرد که برم دنبال چیزایی که میخوام. حالا شاید همه این چیزی که آدم میخواد توی مهاجرت، توی رفتن از ایران یا مثلا به کره رفتن نباشه، ولی خب من توی دبیرستان یه چیزی بود که مثلا سریال دیدن دوست داشتم و از سریال‌ها یاد گرفتم که یکم پرتلاش‌تر باشن، دنبال رویاهام باشن، یه دنیای بزرگتری وجود داره. و همینطور مثلا سریال کره‌ای میدونی که همه‌شون در مورد یک شغل خاص هستن و خیلی اتفاقاتی که تو اون شغل میفته رو نشون میده. مثلا توی شغل حالا معماری یا توی شغل مثلا پلیسی یا پزشکی که حالا چه چالنجایی هست و چه کارهایی باید کرد که مثلا پلیس خوب شد یا پزشک خوب شد، همه این چیزا به نقش کشیده میشه که من اینو میتونم بگم یکی از جذاب ترین پوینت های سریال کره‌ای هست. توی ایران مثلا ما همچین سریالی نداشتیم که در مورد یه شغل انقدر بخواد دقیق نشون بده با چالش های مختلفش و اینا. من شنیدم که کلی از نویسنده‌های کره میرن دقیقا همون کار رو تجربه میکنن برای اینکه بخوان اون داستان اون سریال رو بنویسن. و احساس میکنم که خیلی تاثیر میذاره برای یک نوجوان که بخواد آینده کاری خودش رو انتخاب کنه. مثلا من وقتی که تصمیم گرفتم که برم سمت مهندسی کامپیوتر و اینا، احساس میکنم که خیلی سریالا به من کمک کردن. یه کار اداری میخواستم، یه کاری که با بقیه بتونم صحبت کنم و یه ربطی به ریاضی داشته باشه و درآمد خوبی داشته باشه. برای همین بود که من مهندسی کامپیوتر رو انتخاب کردم. مثلا سریال سیتی هانتر فکر کنم، طرفم خیلی توی آیتی ماهر بود و اینا، و احساس کردم که خیلی آدم خفنیه. به نظر من خیلی تاثیر میذاره، حالا چه سریال کره‌ای، چه ترکی، چه آمریکایی. وقتی شما یه چیزی پیدا میکنین تو دوره نوجوانیتون که یک جذب خاصی بهش دارین، به نظرم باید دنبالش برین، چون اونه که میتونه ربط به آیندهتون داشته باشه. احساس میکنم که اصلا من پشیمون نیستم و کاملا کار درستی انجام دادم. به خاطر اینکه الان به اون چیزی رسیدم که واقعا میخواستم و سریال کره واقعا توش تاثیر داشته. مرسی که امروز هم با من بودین. امیدوارم که حرفام براتون جالب و مفید بوده باشه. خیلی دوستتون دارم. خدافظ.